سلام سلام، احوال شما چطورید؟ خوبین؟ ویدیوها رو خوب دیدین؟ ویدیوهای فشار کامل نگاه کردین؟ ما توی فصل 3 بچه ها از پودمان 3 بچه های فنی حرفه‌ای و مسائل مربوط به فشار همه مباحث رو گفتیم. همه ویدیوها مربوط به تمام مباحث رو امیدوارم نگاه کرده باشین. لایک و کامنت و سابسکرایب کرده باشید منو. امروز اومدیم به درخواست شما که هر جا منو میبینین ازم خواسته بودین که بیشتر تمرین حل کنم، مثال بیشتر براتون حل کنم. یه مروری بر مسئله های فصل فشار داشته باشیم. 4 تا مسئله پای تخته براتون نوشتم. میخوایم امروز اینا رو با هم کار کنیم که با یه دوره و مرور این فصل رو دیگه کامل خوب یاد بگیریم. پس خوب حواسا رو جمع کنیم، با من همراه باشید. ممنونم. سوال اول بچه‌ها میگه اگر جرم شما 50 کیلوگرم فرض شود چه فشاری به کف پاهاتون وارد میکنید؟ بچه این کار رو میتونید تو خونه انجام بدین. ببینید که شما در طول روز این همه راه میرین، میایستین، حرکت دارین، چه فشاری دارین به کف پاهاتون وارد میکنید. فرض کردیم جرممون باشه بچه ها 50. جرمو میدونید با ام نشون میدیم، واحدش هم کیلوگرم واحد اصلیه، پس نیازی به تبدیل واحد نداره. حالا کف پاها که گفته بچه شما باید بیاین روی مقوا بایستین و پاهاتون رو حالا فرض کنین با یه اغماز کوچیک در نظر بگیرین که مستطیل شکل باشه دوتا پاتون، یا یکی رو اندازه بگیرین ضرب در 2 کنین. ما فرض میکنیم که مساحت یک پامون ابعادش به فرض 5 در 20 سانتی متر باشه. حالا میتونید شما دقیق‌تر اینو خیلی علمی‌تر و دقیق‌تر اندازه بگیرید. پس من اینو برای یک پا در نظر گرفتم. مساحت چی بچه ها؟ یک پا رو 5 در 20 گرفتیم. حالا میخوایم ببینیم ما چه فشاری داریم به کف پامون وارد میکنیم. شما میدونید این فرمول بچه ها از اونجایی که مساحت داده، از اونجایی که جرم داده، این فرمول فشار در جامداته. اگر یادتون بیاد اونایی که ویدیوها رو خوب نگاه کردن میدونن فشار در جامدات از فرمول P مساوی F به روی آب دست میومد که اف ما نیروه. اینجا بچه ما نیروی وزنه که به پاهامون داره اثر میکنه. میتونیم به جای FW به روی آ بذاریم، حتی اینو بنویسیم mg به روی آ. پس فرمول رو فهمیدیم که چیه. ببینیم تو این فرمول امو که داریم، شتاب جاذبه هم که همیشه 10. مساحت رو بچه چی کار کنیم؟ مساحت یه دونه پا رو ما فرض کردیم 5 در 20. اولا چون سانتی متره میایم دونه دونه اینو به 100 تقسیم میکنیم که هر دو بر حسب متر بشه. 5 ضرب در 20 خودش میشه 100، با یه دونه 100 ساده بشه میشه 1/100 متر مربع. حالا چون ما 2 تا پا داریم 2 برابرش که بکنیم میشه مساحت 2 پا 2 ضرب در 1/100، یا بچه ساده کنید میشه 1/50 متر مربع. خب در واقع ما تا اینجا مساحت کف پاهامون رو پیدا کردیم. فشار مونده. فشار رو از این فرمول میریم جرم و 50 فرض کردیم، شتاب گرانش 10 که بشه وزنمون. نیرو رو بچه ما باید تقسیم کنیم به مساحت کف جفت پاهامون. 1/50 بود مساحت. اگر به این یه مخرج 1 بدید، دور در دور نزدیک در نزدیک کنید میشه 50 ضرب در 50 ضرب در چی بچه ها؟ 10. خب 5 5 تا 25 تا 3 تا صفرم میذاریم جلوش میشه 25,000 پاسکال. فشاریه که یه آدمی که جرمش 50 کیلوه داره به کف پاهاش با این ابعادی که ما فرض کردیم در طول شبانه روز فشار وارد میکنه. این از این مسئله. حتما حالا خودتون جرم رو عوض کنین، مساحت کف پاهاتون رو دقیق اندازه بگیرید و این مسئله رو به طور دقیق برای من حل کنید. بعدش بچه ها میگه، گفتیم همه مثالا رو میخوایم یه دوره کنیم. میگه به ته لیوانی به عمق 40 میلیمتر. شما میدونید عمق یا ارتفاع بچه ها با هاش نشون داده میشه. گفته 40 میلیمتر.
برای اینکه من تبدیل واحد کنم میلیمتر رو به متر، کافی عددم رو به 1000 تقسیم کنم، میشه 400 متر. چه فشاری از طرف مایعی که چگالیش 250 کیلوگرم بر متر مکعب فرض شده وارد میشه؟ خب الان تفاوتی که این مسئله با مسئله قبلی داره، اینجا هم فشار خواسته، مسئله قبلی هم فشار خواسته بود. چه فرقی داره؟ اینجا میگیم فشار در جامدات، آفرین، اینجا فشار در یه مایع داره محاسبه میشه. فشار مایعات بچه فرمولش P مساوی رو ژ هاشه، میذارید توی فرمول. چگالی رو بهتون داده 250، شتاب گرانش 10 همیشه فرض میشه و ارتفاعمون بچه‌ها بر حسب متر میشه 4/100. خب من کسری می نویسم، دوباره صفرا رو اینجوری راحت تر سادش میکنم، میشه 4 ضرب در 25 یعنی 100 پاسکال. فشاری که داره به ته یه لیوانی که عمق یا ارتفاعش 40 میلیمتره از طرف یه مایعی با این چگالی وارد میشه. این فشار ناشی از مایع است بچه‌ها، فشار کل رو در نظر نگرفتیم. ببینید من اگر براتون یه شکل بکشم، مثلا اگر فرض کنید این یه لیوان باشه، فرض کردیم پر از یه مایعیه با این چگالی که عمق اون لیوانه بچه‌ها 40 میلیمتر بود. به کف ظرف از طرف این مایع فقط داره این فشار 100 پاسکال وارد میشه. گاهی از ما سوال میپرسه، ادامش میگه فشار کل رو حالا بگو به ته ظرف چقدره؟ یعنی علاوه بر فشار مایع من فشار هوا رو هم باید مد نظر بگیرم. پس میام میذارم توی این فرمول بچه ها، میگم P مساوی میشه با P0 به علاوه رو ژ هاش، چون فشار کله خیلی شبیه به فشار گازیه که توی مبحث فشار پیمانه‌ای و فشار سنج بهتون گفتیم. فشار هوا رو بچه ها 10⁵ به ما داده تو مسئله، رو ژ هاش هم که پیدا کردیم 100، یعنی 10⁵ رو شما 100,000 در نظر بگیر، با 100 جمع کن میشه 100,100 پاسکال، همش شد 100. پس این به این ترتیب فشار کل در مایع به دست اومد. پس برای محاسبه فشار کل کافیه که رو ژ هاشو با فشار هوا که P0 تو مسئله بهمون میده جمع کنیم. اینم از این مسئله. حالا دیگه چه مدل دیگه ای ممکنه ما داشته باشیم؟ یادتون هست اختلاف فشار بین دو نقطه رو میداد بهمون. مثلا یه اختلاف فشار بین دو نقطه از یه مایعی که چگالیش 1200 پیدا کن، در صورتی که ما یه جسمی رو توی این مایع از عمق 50 سانتی متری برده باشیم به عمق 10 سانتی متری. اگه یادتون باشه ما یه فرمول داشتیم برای اختلاف فشار بین دو نقطه P2 منهای P1 مساوی رو ژ هاش. اما هاش توی این، ببینید همش به این فرموله برمیگردیم، ولی این که حالا توی این فرمول ارتفاع چیه، عمق چیه و اچ و چی بذاریم مهم میشه. چون گفته از 50 سانتی متری میبرمش به 10 سانتی متری، کافیه که بچه ها شما برای محاسبه ارتفاع این دوتا عدد عمق رو از هم کم کنین، یعنی 50 و منهای 10 کنین میشه 40 سانتی متر و سانتی متر رو دوباره طبق معمول به متر تبدیل میکنیم، میشه 0.4 متر اختلاف ارتفاع بین دو نقطمون. پس اختلاف فشار میشه با توجه به اینکه چگالی رو داده 1200، شتاب جاذبه 10 در 1/14 هم که ضرب کنید 10 ها رو با هم ساده کنید 4800 چی بچه ها؟ پاسکال. پس وقتی میگه اختلاف فشار، اول اختلاف ارتفاع دو نقطه رو حتما هم یادتون باشه عمودی باشه، چون تو مسائل مختلف اینو میتونه شکلهای متفاوت بده. فاصله عمودی بین دو نقطه رو که پیدا کردیم مثل اینجا میذاریدش تو فرمول P2 منهای P1 مساوی رو ژ هاش. امیدوارم اینم خوب فهمیده باشید. اما آخریش هم بگم بچه، آخریش میگه 710 میلیمتر جیوه، چون میدونید میلیمتر جیوه سانتی متر جیوه
یکی از واحدهای فرعی فشاره. اینو ببر به کیلو پاسکال. من اینو بهتون تو ویدیو کوتاه گفتم که برای تبدیل واحد سانتی متر جیوه یا میلیمتر جیوه به پاسکال همیشه از فرمول روژه هاش استفاده میکنیم. همیشه بچه‌ها توی این فرمول برای تبدیل واحد میایم چگالی جیوه یعنی 13600 رو میذاریم، شتاب جاذبه 10، ارتفاع شما همون عدد میلیمتر جیوه است. میبینین این ارتفاع نکته است، یعنی من میام به جای ارتفاع هاش عدد میلیمتر جیوه‌مو میذارم، ولی یادم باشه که تبدیل واحدش کنم، چون میلیمتر تقسیم بر 1000 میکنم. صفراشو بچه ها میزنیم و کافیه که عددمون یعنی 1360 رو تو 71 ضرب کنیم. وقتی ضرب کنیم این بر حسب پاسکال میشه. چون سوال گفته کیلو پاسکال، به سوال خیلی دقت کنیم. تقسیم بر 1000ش هم میکنیم که واحدش بر حسب کیلو پاسکال به دست بیاد. بچه‌ها حتما این تمرینا رو خودتون دوباره بنویسین و انجام بدین، مرور کنین، دوره کنین، عدداشو عوض کنین و مثالهای مختلف رو حل کنین. امیدوارم این ویدیو براتون کاربردی باشه و از شما یه حرفه‌ای بسازه تو مبحث فشار. خسته نباشین. لایک و کامنت و سابسکرایب فراموش نشه. خدا نگهدار.